اریک سلام. سلام و عرض ادب خدمت صدا کمه. همه دوستان عزیز، خوب هستی؟ صدات خیلی کمه. من خودم سعی میکنم صدات رو زیاد کنم. کمه؟ الان درست شد. بگو. اوکی. من حالا یه مقدار آروم صحبت. یه ذره بیار نزدیک. چشم. والا نمیدونم، من همینجوری دیدم که لایف شده با اینا، بعد لینک هم گذاشتی، گفتم بیام یه سلام بگم ببینم چه خبره، بحث چیه، منم یه سیخونکی به بحث بزنم، ولی انگار که بحثی نیست. نمیدونم حالا فرمتش چی جوریه. بحث شما تعیین میکنین، ما برنامه های مختلف داریم که بحث ما تعیین میکنیم. این برنامه گفتگو با یک بی خدا، موقع ما به شما این قابلیت رو میدیم که شما تعیین کنید که در مورد چی صحبت کنید. آه، یعنی موضوع رو من تعیین میکنم، بعد شما راجع به این موضوعی که من گفتم صحبت میکنید؟ من و شما و قاسم. آها، بسیار عالی. خب من چیزی که ذهنم رو مشغول میکنه این اواخر اینه که چی قراره سر ایران بیاد. یعنی اینکه خب گفتگوها و نمیدونم این مذاکره اینا که به نظر میاد کاملا جوکه و نتیجه ای نداره، و اینکه چی کار قرار بکنن، مثلا اسرائیل میخواد حمله کنه یا همینجوری به خرابکاریاش ادامه بده یا جنگ میشه یا چی میشه اصلا. خیلی من فکر میکنم غیر قابل پیش بینیه. الان من فکر کنم وارد یک چند، یعنی به یک چند راهی رسیدیم که اصلا معلوم نیست با کدوم طرف قراره بره، یعنی واقعا غیر قابل پیش بینیه، ولی یه اتفاقات خیلی بزرگی ممکنه بیفته. یعنی میدونم چه، یعنی قابلیت، یعنی امکان هر چیزی هست. امکان جنگ کامل بین اسرائیل و ایران وجود داره، امکان یه قرارداد، البته به نظر خیلی کمه قرارداد، نمیدونم چرا، نمیدونم. امکان این که فکر کنم یه امکان زیادی هم که وجود داره این که ایران مقام کره شمالی رو به دست بیاره، مقامش آره، یعنی هم بشه همون به همون شکلی بشه که کره شمالی از یک امنی به خاطر اینکه اتمی شده احساس میکنه که دیگه، یعنی خیلی فکرشن این بدترین شکل هم خواهد بوده، به خاطر اینکه کره شمالی راحت تر از ایران میتونه به مردمش زورگویی کنه و اذیت و آزار بکنه، برای اینکه اصلا نگران دخالت لازم نیست باشه، به خاطر اینکه مثلا بمب اتمی داره. جمهوری اسلامی فکر کنم که الان داره از امن داره توی مناظرهایی که داره میشه تقاضاهایی میکنه که میدونه بایدن نمیتونه بده. یعنی اینا که ببین، اینا احمق، ممکن از خیلی لحاظا احمق باشن، ولی واقعا میدونن، یعنی دیگه اونقدم، یعنی جمهوری اسلامی میدونه که از بایدن وقتی داره میخواد که بهش تضمین بده که این قرارداد رو رئیس جمهور بعدی نقض نمیکنه، این امکان نداره بایدن بتونه یه همچین قول، یک همچین تضمینی بده. یعنی باید بتونن، باید برن قانون اساسی آمریکا رو اصلا عوض بکنن تا بایدن. قانون اساسی که لازم نیست، مثلا اگر مجلس آمریکا تصویب کنه. خب مجلس آمریکا الان دست بایدن نیست. مجلس آمریکا نه، ببین تعداد کسایی رو که میخواین تو مجلس آمریکا، حتی ببین هم رپابلیکن ها علیه اینن، هم مقداری بعضی از دموکرات ها. خب یعنی از بایدن چیزی رو میخوان که بایدن نداره بده. درست. نمیتونه بده. خب یعنی میدونن هم که دارن نمیتونه بده. خب و یه چیزه و تمام، اصلا فقط از این یه خط قرمزیه که بایدن نمیتونه رد شه. یه سری کار، یه چیز دیگه هم میخوان که اصلا امکان ناپذیره، یعنی اصلا باور نکردنیه. یعنی معلومه که در مورد حالا تو بقیه موارد و زیاد خواهی های ایران، من نمیتونم مثلا بگم که خب حق داره یا دفاع کنم، قابل دفاع نیست، ولی در مورد اینکه بخواد مثلا رئیس جمهور بعدی آمریکا نتونه این قرارداد رو کنار بذاره، به نظرم خیلی منطقیه. یعنی هر قراردادی که شما واردش میشی، این منطقیه که خب. اون در واقع نه منطقی اینه که شما بدونید وقتی که با یک سیاستمدار یک کشور دیگه دارین مناظره میکنین، این چه قابلیت هایی داره چه قابلیت ها نداره. شما الان میخواییم بیان اعتراض بکنین، خب چرا سیاست کشور شما اینه که نمیتونین تضمین بدین، خب چیکارش میخواییم بکنین؟ میخواییم بریم به خاطر شما اصلا. اولا اینکه آمریکا شما توی رتبه سوم براش قرار دارین نسبت به اتفاقات جهانی که داره میفته. خب رتبه اول چینه، خب رتبه دوم الان روسیه است، خب توی اوکراین و اینا. خب شما رتبه سوم ایران،
رتبه سوم قرار داره از چیزی که مثلا آمریکا الان نگرانشه. برای اسرائیل رتبه اولو داره، برای آمریکا رتبه سوم قرار داره. شما میگین که ای شما چرا قانون اساسیتون و مجلس تو سیاستتون اینجوریه که شما نمیتونید تضمین بدین؟ خب پس باید بدین. یعنی شما انتظار دارین چیزی که برای شما، برای آمریکا الان درجه سومه، اینا بخوام برن تمام سیاست کشورشون رو عوض بکنن، تمام قانون اساسی همه چیزشون عوض بکنن، بخاطر اینکه بتونن بیان قولی بدن برای کسی ایرانی که اونقدرم براشون الان اهمیت نداره نسبت به چین و روسیه؟ یعنی واقعا مسخره است. اصلا واقعا به نظرم تیم ایران واقعا داره چرت و پرت میگه. تیم ایران الان واقعا داره مزخرف گویی به تمام معنا میکنه، مگر اینکه در نظر بگیر که خودشون میدونن دارن مزخرف گویی میکنن، هدفشون این نیست که بدون مذاکره به جای برسه. خب اینا میخوان قنیس، اینا دارن همه میدونن، هم آلمان گفته هم فرانسه گفته، همه میدونن که اینا حرفشون جدی نیست. اینا دارن سعی میکنن همه چی رو به تاخیر بندازن که غنی سازی های بیشتر بیشتر ادامه پیدا بکنه، که به یه جایی برسن که واقعا سطح غنی سازیشون تا حدی رسیده که بتونن به همه زورگویی کنن. یعنی هدفشون اینه، واضحه که هدفشون اینه. درسته این که میگی، به نظر میاد که واقعا هدف ایران اینه، ولی من اصلا دارم میگم تو اون انتقادی که کردی به اون خواستی که دارن در مورد اینکه دولت بعدی آمریکا نتونه، تو اون مورد اصلا این دولت رئیسی و این دولت اصولگرایی مثلا هاردلاینر اینا رو ول کن. فرض کن اصلا یه دولتی بود، یه دولتی مثل روحانی، خاتمی، اینا که مثلا خیلی به قول معروف نرمترن و بیشتر اهل سازشن اینا. فرض کن اصلا یه دولت منطقی بود. اینا اگر می‌خواستن یه قراردادی با آمریکا ببندن، این خیلی منطقیه که اینا بتونن انتظار داشته باشن که اون قرارداده تو دولت‌های بعدی هم چیز باشه، بایندینگ باشه و قابل اجرا باشه. یعنی این خواسته زیاد، حداقل تو این مورد نمیتونی بگی غیر منطقی این خواستهشون. در مورد ساختار آمریکا اگه ببین غیر منطقی چیه؟ اصلا این که ایران اومده این همه هزینه اقتصادی داده، این همه نه اونا که احمقانه است، اون که اصلا ببین تو میگی باید منطقی اینه که بتونن مثلا یه هم چیزی بخوام. من میگم هر قراردادی که بهش میرسی باید شما این انتظار داشته باشی که شما نمیتونین بقیه انتظاری از جامعه بین المللی داشته باشی وقتی که حکومت جمهوری اسلامی هست. خب تو میگی که خب یه همچین، اگه ما منطقی باشیم، اگه هم چیزی بخوایم، اونا باید هم چیزی بدن. بله اگه شما جمهوری اسلامی نباشید. خب اگه شما جمهوری اسلامی نباشیم که اصلا دیگه لازم نیست بشینیم مذاکره کنیم. دقیقاً یعنی تو میگی که تو اگه میگی این غیر انصافانه است که مثلا اونا یه همچین تضمینی نتونن بدن، این مشکل به خاطر اینه که شما یه کشور عادی نیستید. خب شما مزاحمید برای همه منطقه، برای همه جهان، به مردم خودتون، دارین میری سراغ یه چیز اتمی که اصلا کاملا واضحه برای اسلحه اتمیه، نه برای انرژی. اصلا از لحاظ اقتصادی معنی نداشت این کار شما، این ضررهای اقتصادی که به ایران کرده. یعنی شما مردم هزینه کردن که شما خب اینا درسته، ولی فرض کن الان شما خودت مثلا شدی مذاکره کننده ایران، بالاخره همه چیزی که نمیتونی عوض کنی، باید با یه چیزی الان نمیگم تو شرایط بهتر. خب من میگم شما نمیتونید از من میگم که شما اگه میگین که مثلا جامعه بین المللی ممکنه به جمهوری اسلامی مثلا یه مقدار زورگویی کنه، یک چیزایی بکنه، شما نمیتونید بگین این غیر انصافانه است. من میخوام که شما زورگویی میخواد بکنه، ولی سر همون زورگوییش وایسید. یعنی هر قراردادی که میخواد ببنده، هر زورگویی که میخواد بکنه، این دیگه غیر منطقی نیست. من بالاخره شما بیا غیر منطقی نیست که شما غیر منطقی نیست که از یک رئیس جمهور چیزی رو که نتونه بده رو. خب نه ببین الان بذار اینو توضیح بدم. گفتی که باید قانون اساسی عوض بشه، اینطور نیست. یعنی چیزی که لازم اتفاق بیفته اینه که دو مجلس آمریکا، مجلس نمایندگان و مجلس سنا، با اکثریت رأی تصویب کنن این قراردادی که امضا میشه رو، و خود رئیس جمهور هم امضا کنه. در این صورت رئیس جمهور بعدی نمیتونه اینو لغو کنه، مگر اینکه دوباره نه اینا میخوان تضمین بدن که هیچ کسی نمیتونه اینو لغو بکنه. نه هیچ کس که حالا همون که مجلس چرا؟ هست. نه خب ببین اگه مجلس اگه خب اون دیگه مسخره میشه دیگه، هیچ کس نتونه خب مسخره دقیقاً. خب مسخره است، همین چیزو میگم. نه من فکر می‌کنم ایران اگه بتونه مثلا، حالا الان که اصلا قراردادی قرار نیست اتفاق بیفته، ما داریم راجع به یه هایپوتتیکال داریم بحث می‌کنیم. خب هایپوتتیکال اگه هایپوتتیکال می‌خوای بدی، اگه یه چیز مثلا فرضی بخوای بدی، بهتر یعنی یه حکومت منطقی داشت ایران، اصلا میگفت آقا ما چیز نمی‌خوام، ما این همه کویر داریم، تمام برنامه هسته‌ایمون رو تعطیل به خاطر اینکه این باعث انزواگرایی مطلق شده، تمام اقتصاد جهان به ما بسته شده به خاطر این مزخرفات هسته‌ای، تمام اینا رو از فردا ما می‌بندیم، مرزمون رو برای اقتصاد باز می‌کنیم،
از لحاظ حقوق بشری از همین فردا همه چی رو درست میکنیم، سرمایه تمام تحریم‌ها، از لحاظ انرژی، از لحاظ انرژی این همه کویرای ایران بهترین جا برای انرژی چیز خورشیدیه و جای انرژی هسته‌ای. نه من که نمیخوام الان اینجا آرزوهامو ببین، اون اصلا یه چیز دیگه است. خب منم خیلی آرزوهای قشنگ دارم، ولی مسئله من نیست. من خب ببین، از جمهوری اسلامی که انتظار منطقی بودن و اینا خیلی ندارم، تو هم نداری. خب ولی دارم میگم این که یک طرفی توی مذاکره انتظار اینو داشته باشه از طرف مقابلش که یک تضمینی بده برای اینکه دولت‌های بعدی حداقل به راحتی نتونن از اون قراردادی که باهاش بستن بیان بیرون، این تضمینش اینه که مجلس آمریکا، کنگره آمریکا تصویب کنه. یعنی سازوکار قانونیش اینجوریه. این که کنگره آمریکا الان همچین چیزی رو حاضر نیست تصویب بکنه، تقصیر جمهوری اسلامیه. خب اصلا اولا که آره، اون که آره مثلا. خب پس نمیگی، پس میگی ما هیچ، ما میخوام تو بایدن، تو نمیگی. ببین من حرفم میدونی چیه، من میگم جمهوری اسلامی باید قراردادی راضی بشه که کنگره آمریکا هم حاضر باشه اون رو امضا کنه. یعنی این چیزی که هست از این کمتر باشه. من میگم جمهوری اسلامی اصلا تو جایگاهی قرار نداره که بخواد بیاد اعتراض بکنه که چرا کسی نمیتونه به من تضمین بده. من ببین حرف سابقه من میگم سابقه جمهوری اسلامی انقدر بده. بگو من ببین حرفم، ببین زمان اوباما تو 2015 اینا یه قراردادی رو امضا کردن، دولت آمریکا به این قرارداد راضی شد، دولت اوباما. خب ولی اگه بیشتر از این امتیاز میداد ایران، بیشتر از اون چیزی که به دولت اوباما داد، یعنی به میزانی امتیاز میداد که مجلس آمریکا هم راضی بشه، خب اکثریت مجلس، یعنی اونقدر که امتیاز اونا میخواستن میداد، به یه استانداردی خودشو میرسوند که مجلس هم راضی باشه، اون موقع اینا میتونستن تصویب کنن دو سال 2015، و اگه تصویب میکردن دیگه ترامپ نمیتونست لغو کنه بعدن دو سال سه سال بعدش. درسته یا نه اشتباه میکنم؟ اگه درسته ولی خب یعنی الان اگر الان که نمیخوان، خب الان که ما جفتمون توافق داریم که نمیخوان، اگه اون موقع درسته، من میگم حتی موقع اوباما هم نمیتونستن یه همچین کاری بکنن. یعنی اشتباهی که اینو کردن این بود که فکر کردن باید با دولت یعنی باید هر هزینه و هر امتیازی که دولت میخواد بدن، یعنی اینو وارد قضیه نکردن که آقا ما باید برای اینکه محکمش کنیم باید اکثریت، چون الان بایدن اکثریت دو تا مجلس داره دیگه. آخه اریک جان این آخه خیلی غیر منطقیه که ما بخوایم اینو بس بکنیم. ببین الان کاملا ثابت شده، خب الان همینجوری بیشتر مر ثابت میشه که تو تمام این مدت، خب ایران، جمهوری اسلامی، نه ایران، جمهوری اسلامی داشته همینجوری سعی میکرده که نزدیکتر بشه به بمب اتم تمام این مدت. خب درست. ما الان داریم صحبت میکنیم درباره خب اوباما اومد یه قولی داد که رئیس جمهور بعدی میتونه اینو بزنه زیرش. خب بابا این توی جمهوری اسلامی که یه حزب که بیشتر نداریم، جمهوری اسلامی تمام مدت با اون کسی که در کار بودین داشته میزنه زیر قرارداد. نه این درست، یعنی ایران تو اون مدتی که تو اون چند سال اول حداقل تا زمانی که ترامپ نه شما از الان کاملا هم آدیاشو داریم، هم الان مدرک جدید اومده که تمام این مدت پشت پرده در تلاش این بودن که این کلاهای هسته‌ای رو بذارن سر موشکاشو. خب تمام مدت لای ندارم ازش، حالا اطلاعی ندارم، منظورم اینه که یعنی هیچ چیزی ندیدم. یکی هم اوباما بر این اساس وارد این قرارداد شد که فکر میکرد که این باعث میشه که انگیزه میده به جمهوری اسلامی که به خاطر قراردادهای بعدی هم بیاد از حقوق بشری خودش رو بهتر بکنه، همین ماجراجوهاش رو خاورمیانه کمتر بکنه، چون بهشون انگیزه میده که ببین ما اینو شروع کردیم، بیاین کارهای دیگه تون هم بهتر بکنید. دیدن که کاملا برعکس بود. خب یعنی بعد از این قرارداد همه هم ماجراجویی جمهوری اسلامی بیشتر شد، حتی پولایی هم که آزاد شد استفاده کردن برای کارهای دخالت بیشتر، هم حقوق بشری. یعنی اگه حتی اون موقع هم شما میتونستین مجلس آمریکا رو یه مقدار انگیزه بدین که آقا جان بذارین این مهمه، الان دیگه میگم زکی بابا، دیگه ما دیدیم این جمهوری اسلامی رو اصلا نمیشه ازش انتظاری داشت ازش. یعنی وارد قرارداد شدن خیلی طرفداریش بسیار کم شده. خب الان این تحلیل رو به من بگو که اگه تو الان به جای بایدن بودی، و خب به نظر میاد که بایدن الان دستش دیگه میتونه مثلا امتیاز بده، امتیاز بگیره یا به خیال مذاکره بشه، به نظرت چی کار میکردی؟ الان چه پیش رو چیه؟ من سعی میکردم که نشون ببینم برای اینکه بایدن، کسایی که بهش رأی دادن انتظار دارن ازش که
دخالتاش رو کم کنه. خب درسته، یعنی از افغانستان هر کاری میکنه انگار، یعنی هم انتظار دارن که وارد مثلا جنگ تو از خاورمیانه بکشه بیرون، یه همچین انتظارهایی دارن چپی ها. خب بایدن برای که این کار رو بتونه بکنه از افغانستان اومد بیرون، داره سعی میکنه اسرائیل رو یه چیزی که هم بایدن هم ترامپ با هم موافق بودن این بود که اسرائیل رو دوست بکنن با کشورهای عرب که اینا خودشون اونجا یه امنیتی با هم داشته باشن که انقدر متکی به آمریکا نباشن. خب یعنی این کار ترامپ و بایدن داره ادامه میده، بهش سپورتش میکنه. خب ایران سخت‌ترین چیزه. خب یعنی بایدن میخواد اگه نتونست وارد قرارداد با ایران بشه حداقل بتونه نشون بده که تمام سعیشو کرده. خب یعنی باید بره به کسایی که بهش رای داده به طرفداراش نشون بده که بابا ما دیگه چی کار بکنیم، یعنی من نمیتونستم. خب یعنی من هر کاری که تونستم کردم، این جمهوری اسلامی بود که تقاضاهای عجیب غریب، یعنی باید من به نظرم کاری که داره میکنه رو میکردم، یعنی تمام تلاشم رو میکردم بعد نشون میدادم که تقصیر من نبود، تقصیر جمهوری اسلامی بود. خب نهایتا بهش... موضوع اینه که شهروندان آمریکایی خیلی به چیزش به جزئیاتش نه، من میگم اند گیمش یعنی آخر کار، یعنی چیکار باید ببینید دو سه تا گزینه تو سیاستمدارا رو بیشتر وقتی که میخوای بیای انگیزه هاشون رو مطالعه بکنی و بیای تحلیل بکنی باید بیای نگاه بکنی که چی باعث میشه که رأی بیارن تو قدرت بمونن. میدونم چه بجای آره درست ببین یه موقع هست شما رأی برات خیلی مهمه، اکثر مواقع اینجوریه، یعنی 99% مواقع مسئله رأی، اما یه سری مواقع هست شما دیگه مثلا قضیه خطری میشه، قضیه جنگ و اینا که میشه خطرناک که میشه، بحث هسته‌ای و اینا که ممکنه ایران اتمی بشه دیگه، از یه جایی به بعد دیگه بحث رأی میره ثانویه میشه، یعنی مثلا از یه جایی به بعد ممکنه بایدن مثلا فکر کنه که ایران داره اتمی میشه، بخواد یه کار نظامی بکنه، دیگه به اون فکر نمیکنه که حالا مردم چی فکر میکنن، یعنی اینقدر قضیه حساس میشه که دیگه اون بحث آنالیز این که حالا نظر مردم چیه و مردم هم نظرشون برمیاد. من فقط مردم نیست، ولی مردم فقط یکی از یه فاکتوره. خب فاکتورهای دیگه اقتصاد و اندستریال میلیتری اندستری میشه چی میشه صنعت ارتشی. خب یعنی این صنعت نظامی اونا تاثیر بسیار زیادی داره. خب صنعت نفت آمریکا، تاجران رو میکنه، اینا همشون تاثیرهای خودشون رو دارن. این که حالا این کی داره چه فشاری میاره و چه تاثیری داره روی ادمنستریشن روی دولت بایدن، هر کدومش جدا جدا میشه چیز کرد، آنالیزش کرد. ولی مهمترینش فکر کنم همین، ببین هم از لحاظ جیوپولیتیکی و هم از لحاظ اینترنال پالیتیکس یعنی سیاست داخلی، این ادمنستریشن بایدن هدفش اینه که از خاورمیانه دخالتش رو کم کنه و تمرکزش رو بذاره به دورور چین. خب یعنی چین و کره شمالی و کره جنوبی و فیلیپین و اندونزی، همه اونجا، استرالیا. ولی اگه ایران بخواد اتمی بشه که نمیتونه بخیال بگه آقا ما اصلا نمیخوام بهش فکر کنم. بالاخره یه موقعی شما دوست داری یه کاری بکنی ولی نمیتونی. شما اریک تو چه کار میکردی اگه بایدن؟ تو چه؟ من اگه جای بایدن بودم خیلی ساده بگم، سعی میکردم با مذاکره حلش کنم، اگه حل نمیشد مجبور بودم یا حالا به اسرائیل چراغ سبز بدم یا خودم هم همراهی کنم بزنیم دیگه. بزنین؟ اوکی. نه که حالا ایرانو مثلا بگیرن اشغال کنن، اینا منظورم نیست، یعنی صنایع هسته‌ای رو بزنن، مثل کاری که آره 91 جورج بوش پدر کرد. منم قبول دارم. ببین من آره. میگم که ببین من فکر کنم که چراغ سبز رو فکر کنم بدن اگه به اسرائیل. خب من فکر کنم که همین، آره منم موافقم. خب من وارد جنگ کامل نمیخوام با ایران بشن، جنگ تمام ایران آره، مثل جنگ اول خلیج فارس که با آره، ولی فکر کنم سعی میکنن که حمایت بکنن خودشون. فکر کنم آمریکا خودش نمیخواد یه همچین کار بکنه، یعنی واقعا یک خودکشی سیاسی میشه برای هر ادمنستریشن آمریکایی اگه بخواد وارد جنگ بشه با ایران. خب یعنی اینا اگه بخوان تمام چیزای هسته‌ای ایران رو بزنن باید بدون خودشون وارد نشن، پشت پرده به اسرائیل بگن ما از شما حمایت میکنیم، برو اینو بزن
حمایت مالی میکنی. آخه واکنش ایران هم مهمه. خب اسرائیل خودش به تنهایی نمیتونه مثلا بزنه، انتظار داشته. خب نه، آمریکا میتونه بیاد بگه که اگه کسی مثلا بخواد به اسرائیل بگه که اصلا بالا چش ابرو ما دفاع میکنیم از اسرائیل. خب یعنی اسرائیل بره، لازم نیست بگی. آره اون که معلومه، اون به خودی خودش هست، یعنی از اسرائیل دفاع میکنه. تمام جهان از اسرائیل دفاع میکنه، این مشکلی نیست. خب یعنی تمام جهانی که قدرت داره. ولی من فکر کنم که اگه بخواد مثلا تمام چیزایی مثلا ایران رو بخواد بزنه، آمریکا به جای اینکه خودش وارد بشه، به خاطر اینکه از نظر سیاسی سرمایه سیاسیشو نداره که بده. خب یعنی مردم واقعا هر کسی رو که مردم آمریکا الان هر کسی رو وارد جنگ هر جا بخواد بشه رو به شدت مجازات با رأی با مجازات میکنن از نظر سیاسی. خب برای همین اگه آمریکا بخواد بزنه چیزی رو تو ایران، باید به وسیله اسرائیل این کار رو بکنه و بگه که خب تو برو بزن، منم ازت حمایت میکنم پشت پرده. خب قطعا اینا اولویتشون اینه که بتونن مثلا اینجوری نرم بزنن با نمیدونم با چی میگن این انفجارهای یهویی و نمیدونم مثلا با درون بزنن، یه جوری بزنن که خیلی مثلا درد نداشته باشه دیگه، خیلی آدم نمیره و خیلی نه این و نمیخوام. نه ببین، و هیچ کس هم الان نمیخواد جمهوری اسلامی برانداز بشه، اینا هیچ کدومشون نمیخواد، نه حتی اسرائیل هم اینو نمیخواد، چون معلوم نیست برش میاد و چی میشه اینا. نه اینا اصلا از تو خاورمیانه اگه خر بشه وضعیت، الان از همه از این میترسن. آره صد درصد همه از این میترسن. اینا فقط هم آمریکا و اسرائیل و بقیهشون ممکنه بخوان تمام تجهیزات هسته‌ای یا حتی بسیاری از تجهیزات نظامی ایران رو بخوان داغون کنن، ولی نمیخوان تا حدی بشه که مثلا براندازی بشه. همچیزی رو نمیخوان، واقعا میترسن از اینکه بعدش چی بیاد چی بشه. اصلا از تمام مهاجرین، از تمام پناهنده ها و اینا، اصلا از همه چی، از همه این چیزا میترسن. خب یه ثبات میخوان تو منطقه، و یه ثباتی که مثلا ایرانی باشه که مثلا ضعیف، جمهوری اسلامی که ضعیف باشه. ایران رو نمیگم ضعیف باشه، ایران متاسفانه گیر جمهوری اسلامی افتادیم دیگه، بدبختی نمیشه. یعنی اینا میخوان ایران اگه ضعیف باشه، جمهوری اسلامی از نظر اقتصادی ضعیف میشه که نتونه دخالت بکنه، وقت مردم هم باید هزینه شه. ما نمیدونم چی کار کنیم، ولی آره منم قبول دارم، من اگه جای بایدن بودم سعی میکردم نشون بدم به همه ردنده ها که من تا اونجا که تونستم مناظره کردم نشد، بعد از اونم از اسرائیل حمایت بکنم. برای که اگه ایران ببین ایران اگه تو جای کره شمالی برسه، یعنی به خودش که بمب اتمی که نمیخواد، فکر نمیکنم خود بمب اتمی رو بخواد داشته باشه، به جایی بخواد برسه که بتونه مثلا زیر یک ماه از نداشتن بمب اتمی برسه به بمب اتمی. خب این بهترین شرایط برای جمهوری اسلامی میشه. خب برای که نه بمب اتمی داره، که اگه بمب اتمی داشته باشه و ثابت بشه که داره، این باعث میشه که احتمال جنگ به شدت بره بالا. یعنی اون ممکنه نیازم چه، یعنی اگه مردم ببینن واقعا بمب اتمی داره، خیلی خطرناکه. یعنی نه که بمب اتمی داره مثلا یه هفته دیگه مونده که واقعا داشته باشه، خب این دیگه خیلی خطرناک میشه. خب ولی اگه بتونه به یه جایی برسه که همه بدونن که من بمب اتمی ندارم، ولی اگه بخوام اینجوری میتونم داشته باشم، یعنی هم قدرت جلوگیری از حمله به جمهوری اسلامی رو داره، به خاطر اینکه نشون میده که من میتونم بمب اتمی داشته باشم، هم بهونه برای جنگ به جمهوری اسلامی رو نمیده، به خاطر اینکه خود بمب اتمی رو نداره. یعنی این بهترین درست، یعنی جایی که میتونه قرار بگیره. و اگه به اینجا ما برسیم، واقعا جمهوری اسلامی به جایی میرسه که اصلا لازم نیست نگران دخالت جامعه بین‌المللی باشه. مثلا این کره شمالی چقدر فاجعه است الان. آره احتمالا هدف اصلیشون هم از همینه که یعنی بخوان جلوی دخالت خارجی رو بگیرن. بله حالا من بچه ها اعتراض میکنم، زیاد شد وقتم. باشه جواب دادیم. مرسی اریک جان، فعلا قربونت.